خردمند مردم هنرپرورند که تن پروران از هنر لاغرند. با نام و یاد خدا و عرض سلام خدمت عزیزان علاقمند به هنر خوشنویسی و هنرجویان و هنردوستانی که در راه تعلیم و آموزش این هنر قدم برداشتند و خدای رو شاکریم و سپاسگزاریم که توفیق تعلیم و آموزش این هنر رو نصیبمان کرد که در این راه همراه شما عزیزان باشیم و قدم‌هایی رو در راه تعلیم این هنر و عزیزان برداریم. همانطور که عزیزان ملاحظه کردند در دروس گذشته حروف مفرد خط نستعلیق رو عرض کردیم و اتصالات دو حرفی رو خدمت عزیزان تحریر کردیم. این جلسه آخرین جلسه از اتصالات دو حرفی هست که با اتمام این جلسه تمام اتصالات دو حرفی خط نستعلیق رو این توفیق رو درش داشتیم که خدمت عزیزان عرض کنیم و به صورت مشروح و مفصل توضیح بدیم. در حرف ها بودیم و در این حرف عرض کردیم که به دو شکل ها نوشته میشه: های منگوله‌ای بدون چشم و های دو چشم یا های پنجی شکل، که اتصالات حرف ها رو به حروف مختلف به هر دو شکل خدمت عزیزان بازگو کردیم و نوشتیم. در ادامه این حروف اتصال حرف ها به حرف صاد رو تحریر میکنم. عزیزان ملاحظه کنم به این شکل با ضخامت 1/2 عرض قلم و با اضافه چنین شکل. حرف صاد می نشینه بر روی این بستری که در ادامه حرف ها تهیه شده. دقت کنن عزیزان، زیر حرف صاد با 2/3 عرض قلم نوشته میشه. حرکت بعدی چرخش نیم بیضی به سمت بالا و راست قبل از رسیدن به خط افق مماس بر شروع قریب به 2/3 نقطه مونده توقف داریم. دهانه این حرف رو همونطور که عزیزان میدونند به طول 3 نقطه. اتصال حرف ها به صاد به صورت های دو چشم هم عرض کردیم. عزیزان میدونن بنویسن که شکل زیباش و زیباترش همون شکل اولی بود که به این صورت براتون نوشتیم. در اتصال حرف ها به تا هم دقیقا همینطور در شروع عمل میشه و اتصال در قسمت بالایی باز شبیه ساده و در قسمت زیری این حالت مثلث رو حرف تا و زا به خودش میگیره. باز عزیزان دقت کنن همین رو به صورت های دو چشم هم میشود تحریر کرد. حرف بعدی اتصال حرف ها به عین هست که به این صورت در قسمت بالایی نوشته میشه.
حرف رو هم به این صورت با چرخش نیم بیضی معکوس به گونه‌ای که مجموعاً قریب به 3 نقطه در داخل این حرف قرار میگیره. همین رو هم باز عزیزان ملاحظه کنم به صورت های دو چشم می شود نوشت. حرف بعدی اتصال ها به حرف فا هست. همین صورت که ملاحظه می‌فرمایید چرخش دواری با نیم عرض قلم سمت پایین قدری به این شکل و از اینجا استخراج حرف با که در اینجا ادامه حرف فا رو تشکیل میده. عزیزان میدونن که این رو به صورت کشیده هم میشود نوشت. همین ها رو هم به صورت دو چشم قابل تحریر. ولی زیباترین شکلش همین هایی که هست که صورت ساده و منگوله‌ای نوشته میشه. اتصال حرف ها به قاف، حرف بعدی که عزیزان میبینن قدری گردن به سمت پشت و بعد این حرف رو نیم بیضه مایل به راست رو به این شکل می نویسیم. دهان این حرف 3 نقطه از عرض و 3 نقطه از طول، مجموعاً 5 نقطه فضا داره. نیم نقطه به پشت، قریب به 2 نقطه هم تا پایین. این هم در ارتباط حرف ها. همین رو هم عزیزان می توانم به صورت های دو چشم مرقوم کنم و به این شکل حرف قاف متصلش کنم. اتصال حرف ها به کاف، حرف بعدیه که مثل ما نوشته میشه در اصل و از این قسمت ما کشیده کاف رو داریم به صورت 9 نقطه‌ای و سرکاف. توجه کنن که حتما این قسمت زیر انجام بشه تا این ها و کاف حک خونده بشه. به صورت ها دو چشم هم قابل تحریر هست. حرف بعدی اتصال ها به لام به دو صورت کشیده مثل میم نوشته میشه. دقت بفرمایید با نصف قلم و این هم در زیر وصل میشه. همین رو عزیزان میتوانند با های دو چشم و
اتصال نیم یا 2/3 قلمی در وصل به دست لام بنویسم. به صورت کشیده هم هر دو حرف ها نوشته میشن که این به این صورت میشه و دو چشم هم به همون صورتی که کشیده این دو حرف رو قبلا تو حروف دیگه نوشتیم برای عزیزان. اتصال ها به میم باز به دو صورت کشیده و کوتاه، های منگوله‌ای و های دو چشم به 4 فرم نوشته میشه. عزیزان دقت کنن در این نوع ها به صورت دو چشم و کشیده زیباترین شکل کشیده این حرف خواهد بود. در اینجا برای عزیزان ملاحظه کنن، تحریک میکنن. به اتصال به میم دوم اسبی قریب به 3 نقطه میتوان از ابتدا این رو شیب داد، طولش هم 9 تا 11 نقطه. همین رو به صورت های منگولی هم میشه کشید، فرقی در فرم کشیده این دو حرف نداره. اتصال حرف ها به نون در کلماتی مثلا مانند پیرهن، ها و نون رو به این صورت میشه نوشت. و همینطور با های دو چشم که عرض کردیم بدون چشم در مواقع غیر کشیده قشنگتر خواهد شد. باز حرف دیگری داریم، اتصال ها به واو که به دو شکل نوشته میشه. شکل ها گرد و منگوله ایش قشنگتر خواهد شد، ولی به صورت های دو چشم هم قابل تحریر هست، ولی زیباتر های بدون چشم بر اتصال حرف واو در کلمه هو یا هوه خواهد بود. آخرین حرفی که خدمت عزیزان تحریر خواهیم کرد در این خط، در این سطر، اتصال ها به یک های دیگر هست که به این شکل خواهد شد و به صورت های دو چشم هم قابل تحریره. همین دو حرف رو هم عزیزان دقت کنند به صورت کشیده مثل کلمه هر یا هم قابل نوشتنه. دقت بفرمایید عزیزان، دو تا ه به این صورت به هم وصل میشه. آخرین حرفی که در این قسمت خدمت عزیزان می نویسیم و این جلسه هم به پایان میرسه، اتصال حرف ها به حرف یا هست به دو شکل
کوتاه و های معکوس و کشیده. همین رو هم عزیزان میتوانن از های دو چشم استفاده کنن و به این صورت هر دوی این حرف رو بنویسن. شکل دیگه ای که برای این حروف داریم با یه معکوس و کشیده که عزیزان میدونن قابل تحریره. به این صورت و باز به صورت های دو چشم هم می شود این قسمت رو نوشت. طول 9 تا 11. چند حرف رو با قلم جلی در اینجا برای دوستان می نویسیم و شما رو به خدا می سپاریم. دقت کنن عزیزان. به این شکل اتصال حرف ها و حرف با در شکل کوتاه، با کوتاه، اتصال حرف ها به رای بلند به صورت شمشیری. یک بار دیگه بازنویسی میکنم. ابتدا حرف ها در اتصال به دا و آخرین حرفی که می نویسم اتصال حرف ها به حرف زیبای واو هست. گفت فاتحه فکرت و ختم سخن نام خدای است، بر او ختم کن. و این هو یا هو آخرین حرفی که خدمت عزیزان بازنویسی کردیم. عزیزان خسته نباشن. امیدواریم که این دروس مانند دروس گذشته مورد توجه و علاقه و بهره‌مندی شما عزیزان قرار گرفته باشه و ما هم در این راه این توفیق رو داشته باشیم که قدمی در راه اطلاع و آموزش هنر اصیل خوشنویسی برداشته باشیم. اگر توفیق رفیق راه ما باشد و خداوند عنایت کنه، ادامه حروف رو در قالب کلمات 3 حرفی در جلسات آینده خدمت عزیزان بازگو خواهیم کرد. حق یارتون.